خوشبختی. آیا می دانستید یگانه راه مبارزه با امراض روحی و روانی داشتن آگاهی در مورد علتهای آنهاست؟ تبعیضات جنسیتی که وجود داره که گاه مرد برتری داده میشه به زن و گاه زن بر مرد برتری داده میشه، این هم سبب خشونت میشه. برای به دست آوردن ساده ترین راه های مقابله با مشکلات روحی با ما در برنامه راه خوشبختی بپیوندید. این برنامه را همه روزه از ساعت 8 الی 10 صبح از رادیو بیگام شنونده باشید. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام، صبح همه تان بخیر. شنوندای عزیز رادیو بیگام، در هر جایی که هستین و صدای ما را میشنوین، آرزوی سلامتی بر همه شما عزیزا دارم. آرزو دارم که لباس عافیت به تن داشته باشین و یک صبح دیگر با یک دید مثبت و با حال خوش شروع کرده باشین. آرزوی سلامتی به همتان و به امیدی که صبح خوب آغاز کرده باشین و تا پایان روز همتون خوب برتان بانه. باز هم از طریق برنامه راه خوشبختی خدمت شما شننده های عزیز قرار داریم و امروز هم روز دوم هفته یعنی یک شنبه هست و طبق معمول شما عزیزا میفهمین که ما به استثنای روز جمعه همه روزه ساعت 8 الی 10 صبح در برنامه راه خوشبختی خدمت شما عزیزا قرار داریم. بناهن امیدوار هستیم که علاوه بر اینکه خودتان برنامه را میشنوین، شننده های عزیزتان، دوستای عزیزتان، همسایه ها را، خیشا اقوام همگی را تشویق بکنین، برنامه را معرفی بکنین که اونا هم شنونده شن و از موضوعاتی که انتخاب میشه در برنامه مستفید شوند. در ضمن که شما برنامه را میشنوین و عزیزا را تشویق میکنین به شنیدن برنامه، آرزو داریم که شما هم در برنامه اشتراک بکنین، موضوعاتی که دوست دارین پیشنهاد بکنین در برنامه مورد بحث قرار بگیره. ممکن بعضی چالش ها و مشکلات در اطراف شما باشه که شما بخواین دوست داشته باشین که ما در برنامه روش بحث بکنیم، پس میتونین که این موضوعات هم پیشنهاد بکنین. در شروع برنامه هم تماس داریم، تماس هم میگیریم، ببینیم که کدام عزیز ما از کجا به تماس شدن. بله، سلام علیکم، صبحتان بخیر. بله شنونده عزیز، تماس شما وصل است، میشه صحبت بکنین؟ بله خب عزیزا، وقت صحبت نمی کنین، لطفاً تماس نگیرین که چانس به شنونده عزیز دیگه ما بانه و خط مصروف نشه. بنان امروز ما آرزو داریم که در برنامه تماس بگیرین، موضوعات پیشنهادی تانه، سوالات و مشکلات تانه، در ضمن نظریات تانه در ارتباط به موضوع برنامه حتما دوست داریم که با خود در برنامه داشته باشیم. امروز خدیجه جان کمک با تاخیر در برنامه حاضر خواهد شدن، ما زهرا جان در خدمتتان هستیم. یک سلام خدمت زهرا جانم، صبحتان بخیر زهرا جان، خوش آمدین به برنامه. سلام سلام و درود خدمت شما صدیقه عزیز و بزرگوار، صبحتان بخیر، چه حال احوال دارین؟ انشالله که صحت سلامت کامل داشته باشین و امروز رو به خوبی و خوشی آغاز کرده باشین. یک سلام هم خدمت عزیزان بخش تکنیک ما، صبحتان بخیر باشه، چه حال احوال دارین؟ شما خوب هستین؟ همکاران بخش تکنیک قلبک روان میکنن میگن که عالی هستن، خدا رو شکر. و یک سلام هم تقدیم باشه به عزیزان شنونده ما، انشالله که همگیشان صحت و سلامت کامل داشته باشن و امروزشان را به خوبی و خوشی آغاز کرده باشن. ما هم در خدمت شما هستیم عزیزان دل، انشالله که تا اخیر برنامه در کنار ما باشین و خود برنامه خودتان را همراهی کنین، تماس بگیرین و صحبت داشته باشین. ما هم در خدمت شما هستم در کنار صدیقه عزیز در برنامه راه خوشبختی. خودتون دیگه با برنامه آشنایی دارین، نیاز به گفتن من نیست. اما برای عزیزان که در ولایت بدخشان به تازگی
شنونده برنامه ما هستن. یک برنامه دو ساعته هست که مفهوم و موضوع برنامه همیشه در رابطه با موضوعات روانشناسی میباشه و شما هم میتونین که تماس بگیرین، سوالاتتون را بپرسین، نظریاتتون را به ما بگین و موضوعاتی که براتون جالب و جذاب است با ما شریک بسازین، تجربیاتتون را هم باید با ما شریک بسازین. البته باید در میان نیست، اختیاری هست، اما خوب میشه اگر این کار را هم انجام بدین. دیگه ما هم صدیقه جان خوش آمدیم. خدا را شکر که خوش آمدیم. بله تشکر، سلامت باشین. امیدوارستم اما طور که همیشه به شنونده عزیز میگیم که روز عالی آغاز کرده باشن. شما هم زهرا جان روز عالی آغاز کرده باشین تا پایان روز هم سلامت عالی بانین. و آرزوی ما به شنونده عزیز ما امی است، در هر کجایی که هستن صدای ما رو میشنون، اگر تماس نمیگیرن، اگر میگیرن ولی شنونده برنامه هستن، آرزو داریم که روز عالی و خوب آغاز کرده باشن و تا پایان روز برشان همه تو روز عالی و پر دستاورد باشه و از غم و درد روزگار بدور باشن. خب شنونده عزیز، طبق معمول ما امروز در برنامه یک موضوع مهم هم داریم که انشالله تا پایان برنامه روی این موضوع بحث و صحبت خواهد کردیم. موضوع این برنامه همی است امروز که لکنت زبان در بزرگسالا چی هست، چگونه یک موضوع است، چرا ایجاد میشه، افرادی که با لکنت زبان روبرو هستن یا لکنت زبان تجربه میکنن کدام نشانه ها را از خود نشان میتن، ما انسان هایی که جور هستیم و لکنت زبان نداریم وقتی با اینا برخورد میکنیم چگونه برخورد ها داشته باشیم تا خدای نخواسته از سر سو از رفتار ما بر موضوعات روحی از و نباشه و بیشتر نسازه ای لکنت زبانه یا احساس کمبود یا به ارزشی را در اونا به وجود نبیاره. بسیار مهم است برخورد ما با افرادی که یک مشکل دارن، یک نقیصه و یک کمبود دارن، خودشان این کمبودات میفهمن و تحت تأثیرش هستن. مایی که با اونا روبرو میشیم و افراد سالم هستیم که هیچ مشکل نداریم، چگونه با این برخورد کنیم که همون مشکلشان برویشان نبیاریم یا کوشش کنیم که اونا را روحیه بتیم. در ضمن از این راه های تداوی این مشکل چی بوده میتونه و چگونه انجام میشه بیشتر روی موضوعات صحبت خواهد کردیم. شنونده عزیز گرانی اوریدون کو هر چیری چی هست از موقع اوری تاسودی هم سحر بخیر وی هلاله رو چی خواست سحر بام پیل کرده وی نن هم درای خوشبختی پخبرانه که 200 است است و پچوپر که یگران آوریدون کو هر چیری چی هست از موقع اوری هلاله رو دیدی ترسنگا چی اخبرانه اوری وقت پریده خیام مثبت کار کوی دیدی ترسنگ وقت پریده اخبرانه که اردی که اونیسی خبال نظریات پختنی ستونزی او پیشنهادونه یا وړاندیزونه موږ سره شریک کړئ. موږ د خبرونې د لا ښه والي لپاره ستاسو نیوکو او وړاندیزونو ته تل سترګې په لاره یو. نو نن ورځ هم د معمول په ډول یوه مهمه موضوع خبرونه کې لرو چې انشاءالله تر پایه به ورباندې بحث وکړو، هغه د ژبې بندوالی په لویانو کې ده. یعنی موږ تاسو په ماشومانو کې یا په تنکي ځوانانو کې دا موضوع ممکن ډیره اورېدلې وي چې د ژبې بندش په ماشومانو کې یا په تنکي ځوانانو کې چې د وخت په تیریدو دغه موضوع ښه کیږي څه ده. نن په لویانو کې یا په غټو افرادو کې دغه موضوع تر بحث لاندې نیسو. نو تاسو هم کولی شئ خپرونه کې برخه واخلئ، په دې حکله موږ سره خپل نظریات که تجربې ولرئ، ستاسو په شاوخوا کې په چاپېریال کې داسې افراد اوسي چې باوجود د دې چې غټان دي لیکن د دې ژبه بندش لري، د په تکراری ډول ځینې واژګانې استفاده کوي یا هم په قطع قطع ډول صحبت کوي یا هم د ځینو هجاګانو یا د ځینو کلمو په تلفظ کې ستونزه لري. دغه ټول راګرځي دغه د ژبې بندوالی ته د خبرو کولو په جریان کې. نو هیله لرو چې خپل نظریات، تجربې او همدارنګه خپل پیشنهادات موږ سره شریک کړئ. نو ګران اوریدونکو د تل په څیر د خپرونې په پایل کې په همدې موضوع په هکله موږ یوه معلوماتي بسته تهیه کړې. نو راځئ چې په ګډه واورو او بیرته راوګرځو خپرونې کته. ځو بسته اورو او بیرته راګرځو.
لکنت یا بندش زبان در بزرگ سالان. این مشکل در بزرگ سالان می تواند دلایل مختلف داشته باشد، مانند فشارهای روانی. استرس و استراب می تواند تأثیر زیادی بر روی گفتار افراد داشته باشد. در موقعیت های پرتنش ممکن است بندش زبان افزایش یابد یا حتی در بزرگسالی شروع شود. عوامل ژنتیکی. برخی از افراد ممکن است به دلیل تاریخچه خانوادگی مستعد بندش زبان باشند و این مشکل در بزرگسالی ظاهر شود. عدم تمرین مهارت‌های گفتاری. در صورتی که فرد به دلیل عدم استفاده مداوم از مهارت‌های گفتاری توانایی‌های خود را از دست بدهد، ممکن است بندش زبان افزایش یابد. بندش زبان در بزرگسالی می تواند تأثیرات زیادی بر زندگی فرد داشته باشد. افزایش استراب. بندش زبان می تواند باعث افزایش استراب در موقعیت های اجتماعی یا حرفه‌ای شود. نقص در ارتباطات. ارتباطات با دیگران ممکن است به دلیل بندش زبان دشوارتر شود و به سوی تفاهم ها منجر گردد. چالش در محیط کار. افراد ممکن است در ارائه نظرات یا صحبت با همکاران مشکل داشته باشند که می تواند بر پیشرفت شغلی آنها تأثیر بگذارد. بندش زبان می تواند بر شدت بر کیفیت زندگی فرد تأثیر بگذارد. مراجعه به متخصصین گفتار درمانی و روانشناسی می تواند در بهبود وضعیت گفتاری کمک کننده باشد. خوش آمدین عزیزان دل. بعد از یک وقفه که در رابطه با موضوع برنامه بود و بسته ای که شنیدین، شما رو دوباره خوش آمدید میگم. انشالله که همه گیتان خوش و خوشحال باشین و برنامه رو به خوشی و تندرستی بشنوین. عزیزان، امروز هم در خدمت شما هستیم، منتظر تماس هایتان هم هستیم، منتظر صحبت هایتان و شنیدن صدای زیبایتان هستیم همه گیمون. خب خدیجه جان هم آمدن به خیر، حضور دارن در کنار ما، اگر نفسشون را تازه کرده باشن که بریم سمتشون. سلامت باشین زهره عزیز. خب ما هم بعد از وقفه سلام تقدیم میکنم خدمت شنونده عزیز. امیدوار هستم که خوب صحتمند باشن و صبح هم به خوبی و خوشیش آغاز کرده باشن. بله، خوش آمدین خدیجه جان، خوب شد که آمدین به خیر. برنامه بدون شما رنگ و روی نداشت. سلامت باشین زهرای عزیز. خب تماس داریم، تماس هست میسازیم. درست. بله، سلام علیکم. زنده و سلامت باشین خانم نیایش عزیز، صبح زیبایتان بخیر، خوش آمدین به برنامه. زنده و سلامت باشین، امیدوار هستم که شما هم خوب باشین و صبح به خوبی و خوشی که آغاز کرده باشین. خدا را شکر. یک کلمه خواست برای خدیجه جان، برای زهرا جان، برای فیکسا جان. علیکم سلام خانم نیایش عزیز، صبحتان بخیر، آرزوی سلامتی تان داریم، خوش آمدین. خوش سلامت باشید. سلام علیکم خانم نیایش عزیز، چه حال احوال، عالی هستین یا خیر؟ بله عالی هستم، خدا را شکر، الهی که همیشه عالی عالی باشه. زنده باشید. سلامت باشین خانم نیایش عزیز، زیرا بگوین که برنامه امروزی را شنیدین یا خیر؟
منتظر برنامه‌تان بی‌صبرانه هستم. سلامت باشین، شما مهربان هستین. پس از شما میشنویم، آیا شما هم در اطرافیانتان اشخاص را دارین که لکنت یا بندش زبان داشته باشن؟ خیلی اتو کسر ندارم، من خودم که بعض وقت زیاد عصبانی میشم. بله، با زبان ما بند میشم. من باز این فکر میکنم که من مشکل ندارم، مشکل به این است که زبان مدری است، مد پشتو عصبانیت خدا، یعنی خونسا میکنم. خب، یعنی شما از این خاطر زبانتان بند میشه یا بندش زبان پیدا میکنین؟ اصل زبان اصلیتان دری است، اما وقتی که میخواین قهرتان با پشتو بیان کنین، یکی خود زبان پشتو سخت است، دیگه ای که بازم و قهرن آدم نشان بده، بیخی دیگه زبان آدم بند میایه. بیخی بند میشه، حتی دخترای ما که به گفای من خنده میکنن، چقدر اونا اگر دیگر خودم باشه افتادونی هم باشم باز اونا خنده میکنم مورد شده میگوستم نه ایچ فضل میخوام نمی به خاطر که افتادونی هم آدم میباشه زبان من پشتو نیسته با مو خاطر با زبان بنده پشتو گز میخوره با زبان گز میخوره باز با او خاطر زبان بندن میشه اتو کسر ندارم که زبانش بند شود یا دعالت اصابانیت اگر پشتو باشه یا داری آدم اصابانی که میباشه بله زبان آدم بندن میشن بده نباید با قدر سر خود آدم فشار دارن تو زبان آدم بندن شاخد جینات. بله دقیقا، و شما کی را گفتین بار اولم بود که شنیدم و واقعا بر من جالبم بود که در اصل زبانتان دری است و میخواین قهرتان و پشتو زبان پشتو خالی کنین زبان پشتو خالی کنین با سبب لکنت میشه اولادا کنین پشتو میگه پاسی و قدر نمیفهمن با اون خاطر باز ما کدر اولاده خود پشتو که میگم باز افرمونی که سرشان شو باز اون پاسی داری کلش گهت میره دیگه. من میخواستم خوب شدی سوال جواب دادین خانم نیایش عزیز. من میخواستم بفهم که چرا در وقتی که خوشخوی هستین از زبان پشتو استفاده نمیکنین که باز وقتی که حسابتان خراب شد باز زبان پشتو استفاده میکنین؟ شما گفتین که اولادایتان من پشتو امراشان میگم ما که اولادای خود نمیگم درست است بعد میخوام وقت اولادان که تنه میتونه داری خوبصایی بله جواب سوال ما دریافت کردم خانم نیایش عزیز که گفتین اولادایم به زبان پشتو صحبت میکنن، از او خاطر ما قهر خود به زبان پشتو خالی میکنن. اما بهتر است که امرای اولاداتون هم دری صحبت کنین تا که هم زبان پشتو را یاد داشته باشن و هم زبان دری را. خیلی دارن دیگه اوقاتی که یک نظر به ضرورت ما چی میکنم یک کار یعنی از کن این کار این یک قمبه کده پشتو یک بار بگویم در این چهار بار پنج بار باش بگویم نمیفهمم او قدر از لکه دارم ما دیگه که یک گفه تکرار کده برم او قدر از دیگه بلی گفه مست. اما بیشتر تلاش کنین تا که هر دو زبانه یاد داشته باشن. این یا خدا گفتنشان خود چرا که زبان از اینا پشتو مثل که ما پشتو میگم اینا این رقم پاسی هم نیزن خود ما خنده میکنی چرا تو گفتی که نیزن نیه دیگه خیلی ما نمیگم پاسی بخاطر که تو سر پاسی نه خنده میکنی خنده نمیتونم گفایی که خنده وار باشه باید ما شما بخندید تا بود جور شوان. بله دقیقا یم یک رای تقریبا درست است. شما سلامت باشین خانم نیایش عزیز که تماس گرفتین نظرتون رو با ما شریک ساختین. تشکر زنده باشه. اگر من زنده باشم برنامه های خوب شما باشه از خیلی خیلی هنرها شما را آگاه میتوزم. بله شما سلامت باشین زنده باشین. تشکر از تماستان خانم نیایش عزیز. خدا سلام بر تمام دوستای شنونده اما تروزه با عالی شکاری کردیم. سلامت باشین اوقات خوب و خوش داشته باشین. زنده و سلامت باشین خانم نیایش عزیز که تماس گرفته بودن و واقعا موضوعی را که خانم نیایش گفتن با ما واقعا بسیار جالب بود. یکی خو
بیشتر از اشخاص از زبان پشتو شکایت دارن به خاطر از اینکه کم سخت است و دیگه ای که وقتی که قهر باشی و بخوایی همو قهر تخالی کنی در زبان پشتوی با سخت‌تر میشه بلد. و در مورد لکنت و یا بندش زبان صحبت میکنیم. همو رقم که همکاران عزیز ما هم در مورد موضوع به شما ایزان گفتن و منتظر تماس شما هم هستین. شما هم تماس بگیرین و از تجربه ها و از نظریاتتون با ما بگوین. بازم تماس داریم. بله، سلام علیکم. زنده و سلامت باشین بهناز عزیز، صبحتان بخیر و کم با صدای بلندتر صحبت کنین. سلام خاص من برای امکار پشت تخنیکتان که خوب و خوش باشه، یک صبح قشنگ رالی را آغاز کرده باشه. سلامت باشین بهناز جان، سلام های ما را بپذیرین، خوش آمدین. خوش باشه. خب بهناز عزیز، شما را خوش آمدید میگیم. فکر کنم که شما روز پنجشنبه تا آخر برنامه شنونده نبوده. نبودین. بله، آخر نبودم به دلیل از اینکه من زنگ نزدم آخو روخ نمیشد. از اینکه روخ میدید خب به برنامه وصل نمیشد. از من شما رایزان زنگ زدم، اونا گفتم که خواهر جان امروز ما مشکل تخنیکی داریم، این نمیشه که تمام. بله، خب بهناز عزیز، در قرعه کشی روز پنجشنبه شما برنده شده بودین و ما منتظر تماستان بودیم که به شما را رایگان تماس بگیرین. همون شبکه مخابراتی را که استفاده میکنین با ما در جریان بگذارین، اما شما تا امروز تماس نگرفتین. خب بعد از ختم برنامه حتما به تماس شوین بهناز عزیز. ایره بگوین که شما از کدام شبکه مخابراتی استفاده میکنین؟ جان دوباره بگین خواهر. شما از کدام شبکه مخابراتی استفاده میکنین بهناز جان؟ کدام شبکه استفاده میکنم؟ این از خدیجه عزیز. بله، از اتصالات، از MTN، از افغان بی سیم، از روشن، از کدامش؟ من خواهر عزیز دو شبکه استفاده میکنم، یکیش روشن، یکی دیگه هم استفاده. بسیار خوب. خب بهناز عزیز، برنامه امروزی رو شنیدین یا خیر؟ اما لخواب بیدار شدم. همیال شما از خواب بیدار شدین. ساعت 8 بجه است بهناز جان. خب ایره بگوین که ما در برنامه امروزی در مورد بندش یا لکنت زبان صحبت میکنیم. شما در اطرافیانتان کسی را دارین که لکنت و یا بندش زبان داشته باشه؟ بله خدیجه عزیز دارم، من خودم خدیجه عزیز، من وقتی که ناراحت میشم از پایین یعنی در عکس زبان میشم، خودم آمانی بسیار خدارم متوجه نمیشم که می چی گفتم. بله، توی وقت توی نگم که به ضرر خودم تمام میشم، اون فکر کرد زبان میشم. ولی در دیگه وقتی می خیلی جیدم، من خیلی کوشش میکنم از پای خدا پیش خودم دست انجام اروپای چه آماده کنم بعد بیان کنم. اول خب وقتی که انسان صدوان میشه متوجه نمیشه، خب چون انسان متوجه مقهر خود حد متوجه کلام خود میشه که چیز خود میکنی. بعدش من خیلی زیاد که در من میگم که نتیه میگم بگفتی میگم نه نگفتیم باز جز بود که دیگر کلامم همه سنجایم شوخی کرده بود. خب اون شوخی کرده بود مثل که کلام که میگم به انجام دارم. از موبایل خود ما بسپ مانده بود، وقتی که ما باید دیدم اگر میزدم کلش بس شده بود. باز وقتی که گفت شوخی کردم این تو دفتی نبودم، برما روشن کرد دفتری اینه بیدیم چی میگی، خیلی برما جالب بود. بله، بیشتر از افراد زمانی که قهر میشن، عصبانی میشن و یا جگرخون میشن در این صحبت کردن لکنت و یا بندش زبان پیدا میکنن، اما بعضی از افراد هم هستن که از تولدشان این مشکل دارن و ما هم در مورد از این موضوع بیشتر صحبت خود داشتیم. شما سلامت باشین که تماس گرفتین و نظرتون رو با ما شریک ساختین. یک چیز دیگه از خدیجه عزیز، من از روی آنه نواسی کنکا دارم که اونو دیدم نداره یک دختره که دیدم نداره این از روزی که به دنیا آمودم یک نفی زبان دارم و جز از بابا و مادر دیگه یک چیزی بکنم نتونم کنی چیز برش دارم ندم دختره دیدم نداره شدم بچه هم خود
بله. ما شخصی بوده ایم کردم بعدم چه او خانم و شاهر که مقام یکی دیگه هم میان که بوده مشکل به ازدواج بوده دیگانه هم هستم بوده ایم کردم ولی جور نشده خدیجه جان مادرش خیلی زیاد رنج میبوده یعنی در حد زیادتر وقت به خانم هم یه گریه میکنم میگه که نه آنگی دخترم خراب است آنگی بچه هم خراب است خود ما هم زیاد جگر مخون میشه ولی خب نمیشه کار کرد. بله فقط ما بگم این که آخر برنامه شننده هست اینجوریم امیدوارم که با اونا هم زیادکار نشان بده. بله سلامت باشین بهناز عزیز شنونده باشین خدا نگهدار. زنده و سلامت باشن بهناز جان که تماس گرفته بودن و نظرشان با ما شریک ساختن. گرانی صدیقه جانی با پختو که فکر کام در دول و گلو تا تطلا و تره مرتهم لکه چه بایی نا پیگم تره می چه درست تلفظ کرد او که نه خو دا دوار کلمات ورد استفاده که او منگ پا خپل اطرافیانو که خپل شوخوا که در دول و گلو مدیر لیدلی دی بازن خو لکه میرمن نیایش یا بهناز جان چی ادبه نو کله چې دوی ډیر په غوسه شي یا هم خفا اوسیږي د خبرو کولو په جریان کې د دوی ژبه بنده بنده کیږي خو بعضی وګړي هم شته چې د ماشوم توپ څخه دا ستونزه ورته پیدا شي او تر ځواني یا تر هغه وخته پورې چې دغه ستونزه د درملنې په لټه کې نشي ورسره دغه ستونزه وي. اړیکه لرو. اړیکه وصلو. بل السلام علیکم. السلام علیکم و رحمت الله. خوب هستین شما؟ چیال دیگه خواهرای گیزمین؟ سلام با شما و تمام همکاران شما. شما خوب هستین؟ زنده و سلامت باشین خواهر عزیز. صبحتان بخیر. خوش آمدین به برنامه. خوش باشین. سلام با شما و تمام همکاران شما. در آسانی و خود دکتر صدیقه و خانم خدیجه بزرگوار. شما خوب هستین؟ سلامت باشین. تشکر. اگر اشتباه نکنم تمنا جان. بله تمنا شما از بدخشان تماس گرفتم. موضوع در اخر نگرفتم کار گیرم. سلامت باشین. زنده باشین. ایره بگوین که برنامه امروزی رو شنیدین یا خیر؟ بله همین لحظه رو تو را چنان کردم که خواهر ما به ایناس تماس کردم سپاسه از نشنیدم دیگه یکمی تازه را روشن بخوریم بر میشه. امروز در برنامه در مورد بندش یا لکنت زبان صحبت میکنیم. بفرمایین از شما میشنویم. شما در اطرافیانتان همچون اشخاصی را داره؟ بله کسایی که مثلا لکنت زبان دارن یا تا زبان مشکل دارن یا ارسی هستن یا که برای اونا وقت دارنم شما در اجتماع نیستن از مجلس دور هستن یا برای اونا ارزش خواهیل نیستیم یعنی نمی کنن در صحبت بکنن یا به غنگیر تصویر می روان یا ارسی سیستاب دارن اینها مثلا از مجتمع از جمعه دور هستن لگنت زبان دارن خوشش بکنیم که از مهمترین چیزی که خواهیم برای ما شما نصیب کرد زبان هست از اون درست استفاده بکنیم آن مجموعات که پیدا داریم بدیگاه را بتنیم بطور دقیقا همین رقم از شما. زنده و سلامت باشین که تماس گرفتین و نظرتون رو با ما شریک ساختین. تشکر از شما از برنامه دعوت شما. واقعا شما برنامه زیبا دارین. سلامت باشین. زنده باشین. شما مهربان هستین. اوقات خوب و خوش داشته باشین. زنده و سلامت باشن خواهر عزیزم که تماس گرفته بودن. شما از جان دلم میتونین تماس داشته باشین و در مورد از این موضوعات با ما بگوین که نظر شما در مورد از این موضوع چی است و یا در اطرافیانتان همچون اشخاص رد دارین که این مشکل داشته باشن و یا خیر از تجربه های شما از دان هم مشنوی. ناگران آریدون که استاسو داری که پتا ما همی و چه تاسو هم آری که ونیسه یا اخبال نظر داده موضوع به حق لالمون سر شریک کری که چیری تجربه لری نستاسو لو تجربه سخبه هم و او رو چه ساسو پاترافیانو که در دول وگری شته او کنه او کچیری در دول وگری وی تاسو در دغا وگرو سرسر دول چلند او رفتار کوی او آیا دغا وگری خپل در دغا ستونز در حل پاره کم اقدام کم کار سر ترسوله او کنه نستاسو گران اوریدون که در اریکو پتمیو گران همکرانو بیا هم اریکا لرو اریکا نلرو روشو استودیو تا گران همکرانو تا صدیقه جان و زهره جان تا چی دوی زیادتر ده دی موضوع پا حق لمونتا وی ترسو چی ده موضوع روخانه شی. زهره عزیز اگر شما در قدم اول در مورد لکنت یا بندش زبان با ما بگوین و این موضوع را با ما واضح تر بسازین. بله حتما. در رابطه با لکنت زبان در بزرگ سالان امروز صحبت میکنیم عزیزان دل. اگر یک کلمه ساده تر و واضح تر برش استفاده کنه لکنت زبان همون بندش زبان است. یعنی وقتی که در اطرافیان با این صحنه مواجه میشیم که مثلا طرف مقابل ما یا خود ما حتی بعضا میخواییم گپ بزنیم
در حین گپ زدن یا حتی در شروع صحبت کردن زبان ما بند میشه، نمیتونیم صحیح همون کلمه را ادا کنیم. مثلا کسی میخواه بگه که من به طور مثال زهرا هستم، اقسم میخواه صحبت کنه واضح و روان، اما کلامش بند میشه، یعنی بله. نمیتونه که همون جمله را به خوبی تلفظ کنه. مثلا میگم ما ز ز ز این رقمی بله. بعضی از حروف ابتدایی یا مثلا حروف بین کلمه بر فرد تلفظش سخته و فرد مجبور است که او را چندین بار تکرار کنه تا بتونه که او را به صورت درستش ادا کنه. بله. لکنت زبان یک اختلال در گفتار است، یعنی مربوط به صحبت کردن میشه و در صداها، در بعضی از صداها، در بعضی از هجاها یا بعضی از کلمات فرد او کلمات، او صداها و هجاها را با تکرار و یا هم طولانی تر از حد معمول بیان میکنه و نمیتونه که کلمات را به صورت پیوسته میرقم که ما گپ میزنیم راحت مثلا پشت سر هم کلمات را میاریم صحبت میکنیم، نمیتونه او قسم ادا کنه و صحبت کنه و یک سکتگی ایجاد میشه، یک بندش درش ایجاد میشه و امکان داره که یک کلمه، حرف یا موضوعی را اما مثلا لغت اولش را بسیار تکرار کنه تا بتونه که به سختی اما یک کلمه را یا یک حرف را ادا کنه. بله. این امکان داره که فرد این را در اول صحبت کردنش داشته باشه اما در حین صحبت کردن، یعنی چند دقیقه که صحبت کنم امکان داره این موضوع از بین بره، متوقف شوه. اما بعضی از افراد این حالت را به صورت طولانی مدت و به صورت شدیدتر تجربه میکنن و دارن و کلمات را اشتباه میگن یا مثلا درست نمیدونن تلفظش کنن و این تبدیل شده به یک مشکل اساسی در زندگی اینا. لکنت زبان خب ممکن است که در کودکان کوچکتر با وجود بیایه، یعنی مثلا در کودکانی که در سنین 3 سالگی 4 سالگی هستن امکان داره که لکنت زبان با وجود بیاید اونا و دلیلش هم یکی از دلایلش البته ای بوده میتونه که کودکا در این سنین کلمات و موضوعات جدید را یاد میگیرن و ای که صحبت میکنن بعضا زبان شد بند میشه و دیدیم دیگه در اطفال زیاد دیدیم این قسم که مثلا صحبت میکنن زبانشان بند میشه، حروف و هجاها رو نمیتونن که به صورت درستش ادا کنن و این مشکل رو میداشته باشن و یکی از دلایلش هم همی است که اینا کلمات جدید، موضوعات جدید و این مثال رو یاد میگیرن دیگه کمه که برشان لکنت زبان به وجود میه. بعضی از اطفال هم به دلیلی که در خانه مثلا فضای مناسب تربیتی وجود نداره ترسانده میشن. بله. از موارد متفاوت اونا رو میترسانن، لتوکوبشان میکنن، آزار اذیتشان میکنن، امکان داره که لکنت زبان برشان با وجود بیه. با صدقه جان مردم ما چی میکنن؟ طفل که لکنت زبان پیدا کرد میرن و او رو میبرن پیش دانویس که باش برازی یک تاویز بته یا مثلا سرازی یک دم کنه که بله تعویض های هم که داده میشه ما اگر از زنم بوده سوشال میدیا ما را دنبال کنن با ویدیو هایی که در رابطه با تعویض و دم و دعا از زنم جور کردن روبرو خواد شدن یک کم معلومات پیدا خواد کردن و میفهمن که او دعایی که از سمت مثلا پیامبر ما یا مثلا بزرگان ما گفته شده که این دعا رو بخونین و داشته باشین او مشکل نداره، اما تعویضایی که مثلا صدقه جان بسیار دیدم در بعضی از افراد میرن یک ورق های هست به نام شویست او را میتونه که ایره در آب بنداز یا مثلا ایره دود کو یا ایره پوش کو در زیر بالشتش بان یا در سرش بند کو یا اتو کو یا اتو هر کار دیگه دقیقا برنامه میگن که این کار رو انجام بتین که تأثیر هم زیاد نمیداشته باشه و اگر کم هم تأثیر داره به خاطر اما عقیده شما هست که شما عقیده میکنین بالاشو او بر شما نتیجه میده و یکی از خشای ما صدیقه جان یک روز یک جای مهمانی بودیم یک دختر خانم تقریبا هم سن ساله خودم سرشان رو لوچ کردم که در یک بغل سرشان یک تاویزک که سرخ بند بود
آها گفتم هیچی هست سرت؟ گفت که من زیاد سردرد می شدم، زیاد سردرد بودم، رفتم پیش مولا، باز برم ایره تاویز داد، گفت که ایره در سرت بند کن که خوب میشی. بعد گفتم حالا خوب شدی؟ گفت نه اما رقم سردرد هستم. گفتم یک بار خوب برو پیش دکتر و دکتر مراجعه کن ببین که مثلا سردردی تو دلیلش چی هست، کم خونی میتونه باشه، کم خوابی هست، ضعیف بودن چشم سبب سردردی میشه، یکان موارد دیگه هست که امکان داره که به تو سبب شده که تو سردرد شوی، برو یک بار اینا رو چک کن، بعد از او ببین دقیقا که مثلا چی هست که سبب این سردردی در تو میشه. یعنی بعضا ما مشکلات ما را به جایی که بریم چی کنیم حلش کنیم، بریم به دنبال راه حل اساسیش، متاسفانه میریم به دنبال ای که تعویض بگیریم و مثلا ایگان چیزای دیگه ای که کسی که تجربهش دارن بهتر میفهمن. که ای هم دیروز یکی از همکارا در دفتر میفتن که شرک است، یعنی ای که تو میری و تعویض میگیری یعنی به قدرت خداوند کسی دیگه رو شریک میسازی که او در زندگی تو همه قدر که خدا در زندگی تو سهم داره و میتونه مثلا مشکلات حل بسازه، تأثیر داشته باشه، تو یک کسی دیگه هم همه رقم مؤثر میدانی و میری از او کمک میخوای در حال که این شرک بوده میتونه. پس لکنت زبان هم هست در بین اطفال و در بین بزرگسالان هم میباشه و نیاز است که وقتر حلش اقدام کنین، نه ای که بدین تعویض بگیرین، چون یک همسایه ما هم صدقه جان دخترکشان تقریبا 4-5 ساله هست، اونا هم لکنت زبان داره، او روز آمده بودن خانه ما هم دخترکش به من گفت که خاله من مادرم برد پیش ملا که به من تعویض بده که من زبانم بند میشه. دخترک هم 4 ساله 5 ساله بود و او تا حال خوب نشده. من به مادرشان گفتم که شما باید به دنبالی باشین که ببینین این لکنت زبان چرا دایی به وجود آمده، مثلا ترسیده از کدام چیزه، یا دخانه زیاد سرش قال مقال میکنین، یا همی که بله دقیقا علت دقیقش پیدا کنین که چی بوده میتونه، بعد از او انشالله که حل خواهد شد. دیگه دوباره ازشون خبر ندارم که اون دخترک چطور شده، خوب شده لکنت زبانش، یعنی مقصد اینی موارد و موضوعات است جامعه ما که میرن به دنبال تعویض و موارد دیگه. و لکنت زبان خب تنها در کودکان نیست بلکه در بزرگسالان هم بوده میتونم، بعضی از بزرگسالان هم میتونن که این موارد رو تجربه کنن. در یک جای خانم صدیقه جان که 1% از بزرگسالان امکان داره که به لکنت زبان دچار شن. دیگه بله دقیقا دیگه انشالله که در ادامه برنامه هم در رابطه با علتهایش و موارد دیگه که مربوط به لکنت زبان میشه صحبت خود کردیم، شما هم در کنار ما باشین، به برنامه خودتان تماس بگیرین و صحبت داشته باشین. بله سلامت باشین زهره عزیز که این موضوع رو باشین افندهای عزیز ما واضح ساختین و حتما در اطرافیان ما وجود داره. مثلا یکی از برادران ما این مشکل داشتن و خب از دوران تولد نبود که به دنیا آمده باشه و زمانی که با صحبت کردن آغاز کرده باشه این مشکل داشت، این مشکل از اون زمان نداشت، تقریبا صنف 3 یا 4 مکتب بود که این مشکل براش پیدا شد و تا هنوز که وارد پوهنتون شده با او شدتش این مشکل نداره، اما بسیار کم این مشکل داره. خب ما با دنبال راهکارهای شدیم که این مشکل حل بسازیم بله. و آله کمتر این مشکلش هست کمتر شده مشکلش و همون راهکارهایی را کمرا شریک ساخته بودن که بسیار به عجله صحبت نکو، نفس بگیر و صحبت کو، بر خطا نشو، همچون کارهای دیگره که برشان نشان داده بود با استفاده از همون راهکارها کمه این مشکلش حل شده، اما به صورت کلی مشکلش حل نشده. زمانی که ور خطا می باشه و گپ میزنم مثل که عزیزان ما تماس گرفتن گفتن که عصبانی باشه، زیاد به عجله صحبت کنه، همون گپ خود به صورت درستش گفته نمیتونم و اگر در پی حلش نباشیم امکان داره که این مشکل جدی تر شوه و حتی شخص نتوند تقریبا در 2 دقیقه و 30 دقیقه یک کلمه را بیان کنه و این واقعا مشکل ساز میشه. حتی در روابط مشکلات به وجود میاره، چون شخص زمانی که
این مشکل داشته باشه خب طبعا اعتماد به نفسش هم کم پایین تر میاد، میگه که خب من این کار انجام دادن نمیتونم یا این گپ زدن نمیتونم، از اون کرده خوب است که هیچ گپ نزن، ایت صحبت نکنه و یا آهسته آهسته سبب خراب شدن روابط هم میشه. امیدوارستم که شنونده عزیز ما هم اگر در این بخش تجربه دارن و یا هم نظر یا سوال دارن میتونن در برنامه با ما شریک بسازن، و اگر شخص در اطرافیانشان همچون مشکل دارن، رفتار اطرافیان، رفتار افراد دیگه با این شخص چگونه هست، چون اگر متوجه شده باشیم بیشترن مورد تمسخر قرار میگیرن، حتی دوباره همو گپایشان تکرار میکنن با مو شکل، و این واقعا بسیار زیاد بد است. به جای از اینکه همراه یکی کمک کنیم تا که مشکلش حل بسازه، دوباره او رو تمسخر میکنیم و دوباره کوشش میکنیم که او را کم بیاریم، و تلاش ما بر این نباشه که بعضن کسی را کم بیاریم و یا هم مشکلش پیش روی چشمش بکشیم. خب باید همراهش کمک کنیم، راهکارهای را همراهش شریک بسازیم و یا هم از یک شخص دیگه مشوره بگیریم و مشکل یک شخص حل بسازیم، و این واقعا بسیار زیاد مفید تمام میشه هم به ما و هم به دیگرها که همچون موضوعات در رفتارها و در روابط ما در نظر بگیریم. نوگران آریدون که استاسو داری که پتما همی و چلا تاسو سخوا و رو استاسو پترافیانو که در دول وگریشته و کنه استاسو چلند در دول وگرو سر سر دول ده او استاسو لنظر در موضوع سر دول ده. مثلا بعضی وگری دی چه کلا نری ترازی او خبری کول پایل کوی نو دوی دستون زلری، خب بعضی وگری دی چه در وقت پتیری دو سر مثلا ات کلان لاس کلان دو لاس کلان دغه سنسه خورس تر ته داستون څه پیدا کیږي، دغه سنزه در مایسته کېولو مایسته کې دو دلایل څه شی دی چې ورسته دوی له دغه سنزه سره مخ کیږي، او آیا دغه سنزه حل کیږي او کنه حل کیږي. د دې موضوعات په حق له مون خبرې وکړو، تاسو مون ته وایي چې دغه ډول وګړي مخبل پاترافیانو کې لیدلې او کومو نه لیدلې. نو ګران همکارانو اړیکه لرو اړیکه نه لرو، زو یو لړن د میتا بیرته ژر راګرځو خو اړیکه لرو. بل السلام علیکم. علیکم سلام. سلام بشما خیر میشوان، خوب استم سرتان خوب است؟ زنده و سلامت باشین یلدای عزیز، صبحتان بخیر، خوش آمدین به برنامه. خب شما خوش آمدین خیر جان مشربان به برنامه مقبول و زیبایتان. سلامت باشین، تشکر یلدا جان. خب سلام ایمه تقدیم کنم به زهرای عزیز و نرم خوش آمدت میگم در سلام چما که در قجانی مهربان همکارای تخنیک سلام ایمه پذیره باشم. علیکم سلام یلدا جان عزیز، سلام های مرم بپذیرین، صبح شما بخیر. صبح شما بخیر صدقه جان، خوب هستم سرطان خوب هست؟ سلامت باشین، تشکر یلدا عزیز. سلام علیکم یلدا قرن، صبحت بخیر، خوش آمدید. خب شما بخیر، زهرا جان چی حال دارین، خوب هستین؟ شکر سلامت باشین، شما چی حال دارین، خوب هستین؟ خب من کاملا خوب هستم خدا رو شکر که خوب و صحتمند. یلدای عزیز زیره بگین که برنامه امروزی رو شنیدین یا خیر؟ بلا خیر جان عزیز، خیلی موضوع خوبه، امروز انتخاب کردین مثل همیشه، تشکر خواست از شما میکنم، من صدقه جانم چون زهرا جان عزیز میکنم، خیلی موضوع خوبه. سلامت باشین، از شما میشنویم یلدا جان، شما چشم دیدتانه و یا نظرتانه با ما شریک بسازین. خب خدیجه جان عزیز، در شرایط من خود من دیدیم بخاطر کمتی از به فامولای ما بود و قدور نبود تمام ازدکا بود. بله. خب باز اینا در مقسم انتیاری و مثلا چند وقت پیش که یک شده بود اما سابقه میگم بازی دمون جا یک مشاه کم قسم بود دمون انتیاری بود نمکان چی بود دمین مشکل دمین صدا کرده بود یاد دیگه همین مشکل برش فایده شده بود نمکان دیگه بخی همین مشکل دمون برش فایده شده و زبان زی فهم میشد. وقتی که من از فامول ازی سوال کردم گفتم چطوری این مشکل برازی چو وقت فایده شده از کسولیت همون مشکل برش فایده شده، باز اونا گفتن نی بخاطر که اینا همه قسم انتیاری که شده بود دموان این تحصیده بود، وقتی که تحصیده بود همه قسم همی مشکل برش فایده شده حالا زبانش به همه شما زیاد کوشش کردیم که این کمک کنه، مثلا بشی زیاد ملاوان برده بودن اصلا قدر دم و دوا که بیسی دیگه همون گفتن اگان تو هم کردن از این از سویس بود کرده بودن، اما ایچی مشکل از اینا حل نشد، ایچ مشکل از اینا حل نشده بود، اما دیگه برازی ششتنی دیگه دودی دیگه گفتی زهرا جان، اما نه ایچ مشکل از این بطرف نشد، اما حالا خود تن خدیه جان در این شرایط بعضی کسا کم مشکل داره، از تا که ما آقا در مشکل از این رو بطرف کنیم
یکیم که نو مثلا میشینن بعضی کسا از پرتینا با سرگفا از اینا خنده میکنن اصلا که نو گفت میزنن گیره تلخیم میکنن من خودم دیدی موقعت من زیاد دادمون سنم از دیگر خون شده زیاد اما خنده میکنن سر از اونا خنده میکنن سرگفا از اونا اما بیچاره یکی دیگر نمیتونه که دیگر دمونجا صحبت کنه یا گفت بزنه اما ما کوشش کنیم که وقتی مادرما رو میبینیم کوشش کنیم که کمشون نبیاریم کوشش کنیم که اون دلداری بتیم مثلا بگویم جور میشن مثلا یک کم دل بر از اونا بتیم وقتی که ما سر از اونا خنده کنیم اونا قد ناامید میشن میگه پشتیت و کروشانی شاید مشکل از بزودی شاید برطرف شوه اما بعضی کسا هستن که قد زیاد کارا میکنن اما خود من سن وقتی من جایی که میرفتم زهرا جان ما خودم زیاد مریض میشدم خانه دوباره که میامدم اما وقتی که بعضی کسا به مادرم گفته بود بردی تاویز بگیم ما چون میتو کافی نظر میشه ما چون چه قسم بشه برای ما تاویز گرفته بودن من برای مادرم شکر میکرم نیستم باش ما جای برو میده دیگه در شانه میمانم برد میکنم خب یک دو دفعه که باشی خوش ها او را دادست تاول خود میماندم اما من خودم میتو وقتی سر تاویز و چیزا ندارم اما بعضی فامیلا هم خواهش دارم وقتی تشم الله میرن فرقی خدا میتنه قطعه اما دیگه بله یلدای عزیز اشخاصی هم هستن که کوشش میکنن از این طریقی مشکل حل بسازن اما این راه درست حل مشکلات نیست مثلا اگر کسی لکنت زبان داره باید بره پیش دکتر باید به دکتر مراجعه کنه تا که ریشه یابی کنه که دلیل اصلی چی است میگیره امی باور کنم برای من قصه کرد قدر فیسر سرمولا و چیزا داده بود که خانه رو میگم از تعویض و چیزا پور کرده بودن اما بازم مشکل از اون چی برطرف نشد چی میشد فیسرش میگیره خلاص بله دقیقا همی رقم است شما سلامت باشین یلدا جان که تماس گرفتین و نظرتون رو با ما شریک ساختین خب من خواهش از همکارا دقیقاً دارم از تمام کسایی که مثلا تماس میگیره باز برادرای ما سفر خود چند میکنن اما من خواهش دارم که لطفاً به خواهرای خود به کس دیگه بتن اما خواهرایشون تا امروز نیروزه هستن اما مشکل خود بیچاره گفته نمیتونن اما باز برادرای ما هستن اینطور تماس میگیرن اما صدای خود تغییر میدن خب امیدوار هستم که از زن که کار انجام میتن شنونده باشن و از این کار خودداری کنن و اگر گفته شما مشکل داره میتونن امر خواهرشان در جریان بگذارن و اونا مشکل با ما برسانن بله بخاطر که من از چند وقت میش خد جدان یکت را دیدم باور کن تا ما میگفت ما قجورت ندانیم که تا مباله در بیست خود بگیریم البته روی زراده خوبی که ما تماس گرفته نمیتونیم اما ما یک قدر بر از اونا گفتم اما بعضی کتا هستن که خودشان مشکل خود به او روز در برنامه یعنی سیعت بانوان خودشان در چند وقت میش تماس میگرفتن اما برادر ما یک قسم سوال ها میگرفتن که بیشی اما خود امزو مدینه جان اینا بخی جواب شداده نمیتونستن خیلی خود داکتر سب اما من وقتی خواهیز دارم که اون خوهرهای خود و مادرهای خود تشویق کنم که تماس بگیرن چو وقت بان بله بله خود بگوین اما خودشان تماس میگیرن صدای خود تغییر میدن ازم زیاد طلاق هم هنگی دارن جبر ماما بله واقعا بسیار زیاد یک کار نادرست و بد است شما سلامت باشه یلدا عزیز خب شما اطمینانم شما میگیریم در برنامه من از اون کارهای تخنیک خواهش دارم که کدای شما دیگه تماس شما اصلا در برنامه واسه نکنم بله حتما درست است این موضوع رو هم در نظر خود داشتیم سلامت باشین یلدا جان اوقات خوش جانم بستان میخوایم خدا حافظ سلامت باشین خدا نگهدارتون خب سلامت باشین یلدای عزیز که تماس گرفته بودن و امیدوار هستم برادران ما که کار انجام میدن از این کار خودداری کنن و فرصت بتن به خواهران عزیزم عزیزانم از بس که به برنامه علاقه مند هستن وقت فرصت برشان برابر نیست مجبور میشن دیگه بله شاید ای هم یک دلیل بوده میتونه خب تماس رو اصل میسازیم بله سلام علیکم بله شنونده عزیز ایرازی ها تمنه نخواهی خور که ای سهر مو بخیر تا سخر اغلا است و ایمه منه نکام بسادم سهر بخیر یا سلام کام زهر آجان تا سیدقی جان علیکم سلام ستا سدیم سهر بخیر وی زمو سلام و نومن ای خر اغلا است منه نخواهی میربانی خکل نومو ده کم زی سخم آری کنی ولی مایره ایم نکابل نه یو زل بیامو نم تکرار کری هومیره جان اول سال بوده چه اریکه مونی ولی؟ یو سال مخی مو اریکه نیم ولی و دوله یا چه دنه ننیخ پرا بینه و ریدون که بیا و که نه؟ نه خدیجه جانی وازو فهر نکنه سمده حتما ولی نه هومیره جانی ده
لکنت په حق له خبرې کوو چې کله مپام شوی اوسیږي بعضی خلکو ژبه بندیږي، یا هم ورته پام اصطلاح توتله وایي، تړه یې ورته وایي. دا ډول وګړي مو لیدلي خپل اطرافیانو کې؟ خمیره جانې، د دې په هکله خبرې کوو چې د بعضو خلکو ژبه د خبرو کولو په وخت کې بندیږي، یعنی خپلې همغه خبرې په سمه توګه نشي کولی. که مو اورېدلی وي، دغه ډول وګړو ته کله کله توتله هم ویل کیږي. متاسفانه اړیکه پرې شوه. هیله لرم چې بیا به اړیکه ونیسي. بیا هم اړیکه لرو؟ بله. السلام علیکم. زنده و سلامت باشین آسمان جان عزیز، صبح زیبای شما هم بخیر، خوش آمدین به برنامه. سلامت باشین، تشکر. تشکر، زنده باشین، امیدوار هستم که شما هم خوب و صحتمند باشین. هلو آسمان جان عزیز، صدایتان مشکل پیدا کرد. بله، بهتر شد. بله آسمان جان، صدای ما را دارین؟ بله. خب همکاران عزیز، تماسشان را قطع کنین. امیدوار هستم دوباره تماس بگیرن، چون تماسشان مشکل داره. در شروع برنامه آسمان جان زنگ زده بودن، خدیجه جان تماسشان امروز کدام مشکل داره، که هم اگر موقعیت خود تغییر بتن و یا هم کمک با صدای بلندتر صحبت کنن تا ما صدایش درست داشته باشیم. در ضمن شنونده عزیزم، بله، خب بازم تماس داریم؟ تماس نداریم. نو گرانی صدیقه جان، لکه سنگه چی زهره جان، د ژبې د بنوالي په هکله مونږ ته وویل چې دا څه ډول ستونزه ده. که چیرې تاسو مونږ ته د علایمو په هکله ووایي چې د کومو نښو له مخې مونږ کولی شو وپوهیږو چې دغه وګړي دا ستونزه لري. خو فکر کوم چې اړیکه لرو، اړیکه وصلو. بله، السلام علیکم. زنده و سلامت باشین خواهر عزیز، کم با صدای بلندتر صحبت کنین. صحبتتان بخیر. هلو خواهر عزیز، صدایتان مشکل داره. بازم تماس داریم، تماس وصل می سازیم. بله، السلام علیکم. بله، خوش آمدین آسمان جان عزیز، صحبتتان بخیر. سلامت باشین آسمان عزیز، زنده باشین و خوشحال هستیم که باز هم صدای شما رو در برنامه با خود داریم. علیکم سلام، صبح شما هم بخیر، سلام های ما رو بپذیرین. سلامت باشین، سلامت باشی عزیزم، امروز شنونده برنامه بودی؟ سلام علیکم آسمان عزیز، خوش آمدی. زنده باشی، تشکر. سلامت باشی آسمان قند، سلامت باش، تشکر. بله. خب آسمان عزیز، امروز در برنامه در مورد لکنت یا بندش زبان صحبت میکنیم. شاید متوجه شده باشین که بعضی از افراد زبانشان بند میشه در جریان صحبت کردن. شما هم همچون افرادی را در اطرافیانتان دارین؟ متوجه همچون افراد شدین یا خیر؟ خب زمان صحبت کردن عادی نبخواهی که بعضی ها که مثلا به تصویر میرن زمان شنده و خود صحبت کردن بندن میشن. خب این میتونه یک دلیل باشه که آدم زیر تصویر بره زبانش بند میشه، اما بیشتر از افراد این با مثل یک مشکل دائمی همراهشان است که نمیتونن صحبت کنن. اگر شنیده باشین بعضی ها کلمه توتلا را هم استفاده میکنن. بله، خب
زبان که امروی که صحبت میکردم که کم زیر تصویر شمیشم بودم که زبان بندن میامدم و گفت فراموشم میکرد بلی در سر موقعشم یک شخص ندیدیم که زبان بندن شدم یکی دختر مامایم بود فیلن آمد بکن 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 از سلام و سلام شو از زمان گفت نسن و زبان بندن میکرد بله و سلامت باشین آسمان عزیز. ما هم بیشتر روی از این موضوع صحبت خود داشتیم. زنده باشین که تماس گرفتین و نظرتون رو با ما شریک ساختین. خب سلامت باشین. خواهش میکنم. خب خواهش میکنم. تماس میگیم میگم برنامه رو بشنم و میگه تینجه نشرات نیست ما خودم حالا سامده ما میگیم تینجه نشرات در کدام ولایت نشرات نیست آسمان جان؟ خب اینجا در ویش میگه اینجا را این طرف پاکستان هست خب طبیعی است دیگه او طرف نشرات نباشه. من فکر کردم داخل افغانستان کدام ولایتی است که ما نشرات داریم شاید نشرات قطع باشه. خب او طرف طبیعی است نشرات نداریم دیگه او طرف آسمان جان. خب در بیشتر از ولایات نشرات نداریم. شاید ای هم از جمله قسمت های باشه که او جا نشرات نداشته باشیم. بله سلامت باشین آسمان عزیز. خدا نگهدارتان. زنده و سلامت باشن آسمان جان که تماس گرفتن و نظرشون با ما شریک ساختن و فکر کنم در مرکز قندهار نشرات داریم اما در اطراف و در نقطه های دور فکر کنم که نشرات نداریم. خب بفرمایید صدیقه جان از شما میشنویم. بله خدیجه جان نو دی حلایمو په حقلم خبرې کولی چې کوم علامه یا نښې مختدیدی ښکارندوی دی چې ممکن یو غټ فرد یا یو غټ انسان هم د ژبې بندوالی ولري په خپلو خبرو کولو کې. نو درې بارز نښې دي خدیجه جان چې دا ښیي چې ممکن فرد د ژبې بندوالی په خپلو خبرو کې تجربه کړي. دا درې نښې کومې دي؟ لومړی دا چې ځینې کلمات یا حتی یوه کلمه ډیره تکرار کیږي په خبرو کې، یعنی تکرار او مکررن د یوې واژې یا کلمې نه استفاده په خبرو کولو کې خپله لکنت ښیي. هم دا چې یوه کلمه یا یوه واژه مو ډیره طولانی کوو یا یې غځوو ډیره ایوه مهمه بارزه علامه ده. همدارنګه توقف د خبرو کولو په جریان کې دغه درې علامې د دې ښکارندوی دي چې فرد د ژبې بندوالي سره مخامخ ده یا دغه اختلال په خبرو کې لري. خپله دغه تکرار د واژې طولانی کول یا غځول یوه کلمه، همدارنګه توقف په خبرو کولو کې یو اندازه استرس تولیدوي. خدیجه جان چې د دغه استرس په نتیجه کې ځینې ثانویه رفتارونه بیا ده هغه فرد نه چې لکنت زبان لري یا د ژبې بندوالی لري دغه ثانویه رفتارونه هم ترېنه ظاهریږي چې دغه هم بیا په علامو کې شاملېدلی شي. دغه ثانویه رفتارونه کوم دي چې دا په جسم کې بیا ډېر ښکارېږي؟ لومړی علامه دا ده چې دغه افراد چې د ژبې بندوالی سره مخامخ دي دا ځینې جسمي علامې هم یا ځینې جسمي تغییرات هم د خبرو کولو په جریان کې تجربه کوي، لکه د ژبو لرزش یا خوریدل د خبرو په جریان کې، همدارنګه سترګک وهل یا سترګې وهل یا خپل باڼو باندې ډیر فشار راوستل دا هم د دې ثانویه علامو له جملې څخه ده. همدارنګه یو اندازه استرس یا تنش په ټوله چهره کې یا په مخ کې ښکاریږي چې دا هم یوه علامه ده. د دې ترڅنګ بله علامه دا ده چې دا افراد چې د ژبې له بندوالي سره مخ دي دا کوشش کوي چې د نورو افرادو سره هغه ارتباط چې د چهرې لخوا برابریږي یا هم ټینګیږي دغه ارتباط دی نه لري. یعنی کله چې خبره کوي مخامخ ستاسو سترګو ته نه ګوري یا مخامخ
تاسو ته نه دریږي تر څو دغه تغییرات چې دی په صورت کې راځي یا په چهره کې راځي تاسو ونه ګوري یا تاسو تر څنګ کینی یا تاسو یا مخ اړوي خواته یعنی مستقیما تاسو سره نه مخامخ کی یا خبرې نه کوي د علامه هم کېدای شي و بارز علامه وي همدارنګه مکس کول د خبرې په جریان کې د هم یو علامه ده چې یعنی دغه افراد په خپلو خبرو کې ډیر مکس کوي او په حقیقت کې هغه افراد چې دوی خبرې ګوري نور سالم افراد چې لکنت د ژبې نه لري د دغو زړه د دوی د خبرو کولو په جریان کې ډیر تنګیږي چون دوی غواړي چې دوی په مسلسل ډول وغږیږي او کومه ستونزه په خبرو کې ونه لري لیکن دوی په دغه سرعت نشي خبرې کولی او مکس د دوی په خبرو کې ډیر شته د دې ترڅنګ ځینې کلمات د دې نه ایریږي یا ځینې نوې کلمات چې ممکن تاسو ورسره بلد ونه اوسئ دغه کلماتونه استفاده کوي چې دا هم یو علامه ده لیکن اوس اړیکه لرو خج جن وروسته به په نور علامو هم وغږیږي اړیکه وسلو بله السلام علیکم علیکم سلام خدیجی خوگی سنگی خیل دیر از یاد منه نخور که سهر دی بخیر خراغ لاسر تو ایمه منه نخشیشتر یه هم که سهر بخیر کدی که رنگ کتاب هم سیگی منه نه جوانده و سیگی مهربانی خکلی نوم ده منه نخوگی وفاگل ارمانه این قبل الاسم وفاگل جان خراغ لاسر تو ایمه بیا خوشحال ایو چستا غک بخبروانه که لزان سر الارو جا هم کسی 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 سلام سلام سپی خواهی تا زخرا خودی علیکم سلام وفا جان سهر دین اک مرغ خیر اغلی خبرانی تا بله سلام علیکم وفا گل عزیز خوش آمدی بنا زخرا جان فاگی خیلی اتا زنده باشین تشکر شما خوب استین سهد من بله فاگی خیلی تا دیگه سلام که با هم سیر که زخرانم تا دیگه خیر رسولی سلامت باشین شکر که سهد من دستین گرانی وفا گل جان دو یا چننانی خبرانی دیوری دل یا کنه بله خود پرانم داری کلی دیگه دیخه لطه سه خبر وفا گل خود که بله خودی که نو یعنی میتونی سیستان که دیگه نو زده بندی دیگه خبر کلی دیگه خبر کلی دیگه خبر کلی دیگه تلکی دیگه نو ها تا شما یعنی خدا هم دیگه نو دستی یعنی اولا سلام ماشین دیگه حالا که دیگه نو اما سیگا کل خبری کلی یعنی ایس پاسانه دیگه خبری نیستی که آنه تاکر آخه که تلاغ یعنی اگر ندارم نسی کسی مورو نخیل بودی اگر دست وقتی که کسیم تغذی بیدت کنی نگه بودی نکه اگر مورو وقتی دارم نینی کسیم تو من دست کنی نگه بید یعنی لسی دین کنه در معلومانی و تابو در منه نیگه سی کنه گن در بی اخبال سوری رو غد بیدی در اخی آسات هم مختل احسادی کنی گنه و کسی نگه بیده آنور می دست اینی کسی کنیزی نگه بیدی کنی او دا ډول وګړو سره ستاسو له نظره باید نور خلک څه ډول چلند او رفتار ولري وفا ګل جانې بله خوږي زه که کنه زیاته وخت وي هغه کومه خبره وکړي یعنې هغه څه چې دا نورې وګړې پورې خاندي یعنې هغه معرکت ځان ته خجالت کوي د نورو وګړو نه هیله ده چې دوی پورې بیا ونه خاندي ورته وکړي که نه هغه خو خپل ته ځان خبرې وکړي یعنې کېږي چې کله کېږي او هغه سره باید په ارامه چلند وکړي او په خره یې ورسره وکړي د هغه په خبرو باید خندا ونیسي ځکه باری کسان در خبر آف یا چیزی بودی آف بوده تو خنده نماشی من بسی شمیتا غم نیستی گرد تو مخبر همی سوالا ده هم دیر خم آزو و شرط میشارا و کلا باید درست رفتار والا رو دیر دول وگر سرا دیر از یاد تمانه نوافا گل جانی چاری که دیونی والا خپل نظر دلم سرا شریک کرد همچنان خود فرانه که مخلا کلیرم که جان سام خود سارم در تغارم افتر کمان ده همچنان خود عده ملشه من نه ده وفا گل جان سخه چه اریکه نیولی و گرانو همکرانو بیا هم اریکه لرو مهربانی صدیقه جانی بله ده نورو نخونه ایو نخه داده چی دغه افراد په خپلو خبرو کولو کی یا ده زنو کلماتو په پیدا کولو کی یا په دقیق والی کی تردد لری یا شک لری چی دغه کلمه چی دی په یوه جمله کې ترینه ګټه اخلي آیا دا کلمه سمه ده که ناسمه ده یعنی د کلمو په ټاکلو کې شک لري یا متردد دي چې دغه کلمه به سمه وي که به نه وي سمه یعنی د کلمې د مناسبې کلمې د پیدا کولو لپاره په خپله جمله کې دی لږ تأخیر لري ځکه هم نو د دې په خبرو کولو کې ډیر توقف یا بندوالی رامنځته کیږي د دې ترڅنګ بل ستونزه د دې په خبرو کې دا ده چې د ځینو خاصو غږونو سره ستونزه لري
او هغه خاص غږونه په سم ډول نشي افاده کولای یا بیانولای. نو دغه ټول هغه ثانویه رفتارونه دي چې د هغو درو علامو ترڅنګ د دې په خبرو کولو کې یا د دې په جسمی برخه کې د ځینو تغییراتو درامسته کېدو سبب ګرځي چې موږ په ښه ډول پوهېدای شو چې دغه افراد په واضح شکل خبرې نشي کولای، په خبرو کولو کې اختلال لري، ستونزه لري، او دغه ستونزه د دې سبب ګرځي چې د دې د خبرو کولو پروسه لږ په ځنډ او لږ هم د ستونزو سره مخامخ شي. بله، نو مختلف علامه مختلف نښې دي چې دغه وګړي له ځان څخه ښیي، یعنی یوازې د ژبې بندیدل نه دي چې یو نفر یوازې کلمات بیانولی او نشي، یوازې ژبه یې بنده شي هغه د ژبې بندوالی دی. سربیره پر دې ګرانې صدیقه جانې، مختلفو موضوعاتو ته مختلفو نښو ته اشاره وکړه چې دا نښې هم کولی شي د دې څرګندونه وکړي چې یو شخص د ژبې په لکنت باندې اخته ده. او سربیره پر دې بیا دغه وخت موږ کولی شو دغه موضوع یا دغه ستونزه تشخیص کړو چې وروسته له هغې بیا د حل په لټه کې شو. نو ربه شو ګرانې زهرا جانې خواته، زهره عزیز، اگر شما بیشتر در مورد علتهای از این موضوع به ما بگوین، خب چی چیزه، کدام علتها سبب از این میشه که یک فرد دوچار لکنت زبان یا بندش زبان شد؟ همون رقم که خانم نیایش و بهناز جان گفتن که یکی از دلایل ای بوده میتونه که آدم عصبانی شد و قهر شد و این مشکل برش پیدا میشه، در کنار از این دلایل و علتهای دیگه هم وجود داره؟ بله، چطور وجود نداره خدیجه جان؟ عوامل مختلف امکان داره که سبب شوه فرد به لکنت زبان او هم در بزرگسالی مواجه شوه. در طفولیت خود گفتم عوامل مثلا اون که فرد به تازگی سر زبان میه یا مثلا یا کلمات جدید را یاد میگیره، اینا سبب میشه که لکنت زبان پیدا کنه. اما در بزرگسالی چی سبب میشه که فرد دچار لکنت زبان شوه؟ بله، استرس های روزمره، یعنی اگر فرد یک زندگی داشته باشه که در روزمره ترس، استرس و فشار زیاد را تجربه میکنه، این هم میتونه که یکی از عوامل سبب ساز به لکنت زبان بر فرد شوه. استراب هایی که فرد تجربه میکنه در زندگی روزمرهش، تشویش هایی که داره، اینا تمامشان میتونن که جزء از عوامل سبب ساز این مشکل باشن. بعضن افراد از دواهای متفاوت استفاده میکنن. صدیقه جان مثلا من پای درد هستم، میایم خانه شما و تو قصه میکنم که یعنی صدیقه من زیاد پایم درد میکنن، تو با من میگی که مام رفتم پیش دکتر، مام پای درد بودم، این دوا رو به من داد، بگی تو هم از اینی استفاده کن، میشه که پای درد تو هم خوب کنه. و من بدون ای که برم پیش دکتر علت پای دردی من بفهمم، یک ماینات انجام بتم میگیرم و دوای خودت را من هم استفاده میکنم. یعنی مصرف داروی خودسرانه که دکتر به ما نداده و خود ما خودسرانه یک دوا را استفاده میکنیم، اهل امکان داره که ظاهر قضیه یک چیز باشه، من پای درد دستم، تو هم پای درد دستی، اما باطن قضیه بله علت هایش موارد متفاوت بوده میتونه. امکان داره همون دوایی که خودت استفاده میکنی حتی با من ضرر کنم، اما من به فکر این موضوع نمیشم و از همون دوایی که تو استفاده میکنی من هم استفاده میکنم. و این چرا ایرا یادآوری کردم؟ بدل ای که بعضا استفاده از بعضی از دواها اثرات جانبی که داره، تأثیرات منفی که داره، میتونه که یکیش لکنت زبان باشه. یعنی من دوای خودسرانه استفاده کردم و در نتیجه استفاده خودسرانه دوا من لکنت زبان برم پیش شده در بزرگسالی. جسم فرد مثلا مغز و اعصاب اگر کدام مشکل داشته باشه، این هم میتونه یکی از علتها و اسباب به وجود آمدن لکنت زبان نزد افراد باشه. ضایعات در مغز یا اما نواحیه که در مغز هستن و مربوط به گفتار میشن، اگر او قسمت از مغز هم دچار کدام مشکل شده باشه،
فرد به لکنت زبان دچار میشه و وجود تومورها در مغز یا همو قدوات سرطانی خدای نخواسته اگر در وجود کسی باشه اون هم میتونه که سبب ساز لکنت زبان در بزرگ سالان شوه. خب تماس هم داریم، بعد از تماس ما تجربه یکی از عزیزان با شنونده ما شریک میسازیم. بله تماس وصل میسازیم. بله سلام علیکم. علیکم سلام خدیجه جان، نیستین گرشه ای؟ دیر زیاد تمنه نخور که ای سهر ما بخیر تست خرق لست بای من منه نم خدیجه ده هم سهر بخیری منه نه شوندی و سیگی که غلط نکرم سلگی جانه. بله خدیجه سلگی جانی خرق لست دو ما دو بای چنه ننیخ برا بنا دیوری دلی او که نه. بله خدیجه پران موضوع سنوری دلی او سلام کنم زهره جانه تاسیدی سی جانه. علیکم سلام سلگه عزیز، چه حال احوال؟ خوب هستین؟ صحتمند؟ تشکر زهرای عزیز، تو خوب هستی؟ زنده باشین. تشکر، من هم خوب هستم، انشالله خودت هم خوب باشی. مهربانی سلگه جان لطا سخورو. بله خواهدیزو، یا تجربه در سرسیدی کتم ایمونگا خلوان ندخل ایمونگا منطقه که یو کس دا وعده این خیره دا مطمان اندی خو بیا هم دا خبرو بیرین که بندید یعنی تطلاق عزیزی منطقه که طول اغیر پا دا تطلاق نمرک که او تو اغیر مسئله واسی دا خبرو پیسی و تا که زکر دا هیچ خسار نده که منگا یو شخص بانی مسئله و تو یعنی اغیر دا خبرو پیسی و تیزه که اغیر خالات جلاله هم اغیر سپده خیره دا طول انسان هم خیار رقم ندی نو باید اغیر سر من خسالا نسو باید مسئله که و نسو زکر دا خسار نده. بلکل چه هم دست ده گرانی سلگی جان، متاسفانه وگری بیا دغه ډول افراد تا بد لقبونه استفاده کوي، داسې لقبونه استفاده کوي چې د هغوی د مسخره کېدو سبب کیږي او دا واقعا د هغوی په روحي او رواني حالت باندې هم منفی اغیزه پرېښودی شي. باید دغه ډول وګړو سره درست رفتار ولرو او سربیره پر دې له دوی سره مرسته وکړو چې دا ستونزه خپله حل کړي. بله خواهدیزه که در این کن من سیمون به دیست مسخری و که در این کن کل جوان و سفزره بیسی کنید. دقیقا چه هم دست ده دیر از یاد تمنه نسل گیجانی چه عریق دیوانی ولی اخبال نظر دل مونگ سر شریک کرد. منه نه خواهدیل تاسو هم سیمات مونگ سبار دنوست که وقت را که خوده که من هیله که هم خواه وقت داری منه نه دستل گیجان سخه بیا هم عریق لرو بفرماین زهرا جان. بله خدیجه عزیز، از جمله دلایل دیگه که میتونه سبب لکنت زبان در بزرگ سالان شده عفونت ها یا التهاب های در گلو، دهان و یا هممو ساختار هایی که درگیر صحبت کردن میباشه در فرد اگر این التهابات وجود داشته باشه، یعنی چرک یا مثلا میکروب و التهاب وجود داشته باشه، این هم میتونه که سبب لکنت زبان در بزرگ سالان شده. افرادی که سوء مصرف مواد دارن، یعنی از مواد مخدر بسیار زیاد استفاده کردن یا هم به احتیاط دچار هستن، این افراد هم امکان داره که لکنت زبان را تجربه کنن. و بعضی از علتهای دیگه هم هست خدیجه عزیز که هنوز شناخته نشدن به صورت درستش، اما اینا هم امکان داره که مسبب این مشکل و موضوع شوند. و بعضی از موارد هم هستن که سبب میشن خطر دچار شدن به لکنت زبان در نزد بزرگسالا بیشتر شوه. اینکه اگر فرد در دوران کودکی خودش تأخیر در رشدش داشته، مثلا به صورت درست رشد نکرده یا در رشد خودش مشکل داشته. نکته دومی که اگر در خانوادهشان کسی بوده که به لکنت زبان دچار بوده و یا هم استرس را در زمان کودکیش بسیار تجربه کرده در خانواده، مثلا انتظارات بالای والدین بوده نسبت به این فرد، یا هم تحت فشار بسیار زیاده بوده، اینا هم میتونن که لکنت زبان را نزد فرد بدتر کنن. اما اگر این لکنت زبان در کودکی تشخیص داده شوه و به خاطر درمانش اقدام صورت بگیره، این میتونه که بسیار سودمند باشه و زودتر فرد را از مشکلی که داره نجات میده. اما اگر بانه بر دیر مدت، دراز مدت، کم درمانش هم زمان برست و دیگه نیاز به توجه بیشتر داره. بله سلامت باشین زهرای عزیز، یعنی
میتونه یک سلسله از علت ها باشه که سبب وجود آمدن این مشکل در افراد میشه. و در این قسمت برنامه میریم با هم بسته عجایب روانشناسی را میشنویم و دوباره زود برمیگردیم. دریافت هزینه یا پول برای انجام کاری که دوستش دارید امکان دارد خلاقیت شما را کمتر کند. آیا این موضوع از نظر روانشناسی حقیقت دارد؟ بله، درست است که دریافت هزینه برای انجام کار ممکن است خلاقیت را کاهش دهد و این موضوع از نظر روانشناسی به عنوان تأثیر مالی یا تأثیر پاداش خارجی شناخته می شود. برخی از تحقیقات نشان داده اند که وقتی یک فرد برای انجام یک کار پاداش مالی دریافت می کند، ممکن است تمرکزش از خود فعالیت به پاداش منتقل شود. به عبارت دیگر، به جای اینکه بر روی ابتکار و خلاقیت خود تمرکز کند، فرد ممکن است تلاش کند تا به سرعت به پاداش مالی دست پیدا کند و این می تواند باعث کاهش خلاقیت و نوآوری شود. به عنوان مثال، وقتی که یک هنرمند برای رسامی های خود پول دریافت می کند، ممکن است از انجام کار به عنوان یک علاقه‌مند به هنر به انجام یک وظیفه با پاداش مالی تبدیل شود که این می تواند از خلاقیت و انگیزه واقعی فرد کاسته و موجب کاهش کیفیت نهایی اثر شود. البته این موضوع همیشه قطعی نیست و بستگی به شرایط مختلف و شخصیت فرد دارد. برخی افراد ممکن است انگیزه خود را از پاداش مالی بگیرند و در عین حال خلاقیت خود را حفظ کنند. خلاص فهم تاسو را نوریدون کتا تاسو د خپل خبرونه یعنی د رای خوشبختی خبرونه اوریدون کی او همدارنګه د عجایب روانشناسی بسته مو هم سره پکړه اوریدله اړی کله روړی کا وسلو. بل السلام علیکم. بل شنونده عزیز تماستان وصلس. خب متاسفانه تماس شنونده عزیز موقت شد. از جان دل هر زمانی که تماس میگیرین یک موقت درست انتخاب کنین تا که ما صدای شما رو به صورت درستش در برنامه با خود داشته باشیم. او د عجایب روانشناسی بستم و سرپاگر دواری دل گران اوریدون که هیله لرم چه خوان با متری اغسطه بیا و هم درنگه گتوره به هم تاست تمام میشی بی سر بیره پرده گران اوریدون که استاس و دا اریکو بتم هم یو چه تاسو هم اړیکې ونیسئ او دې موضوعاتو په هکله خپل نظرونه له موږ سره شریک کړئ چې ستاسو له نظره د ستونزه څه ډول ستونزه ده او کوم د حل لارې هم دې ستونزې ته شتون لري یا تاسو د کومو حل لارو څخه ګټه اخیستئ لکه څنګه چې زهرا جانې او همدارنګه بعضې اوریدونکو اشاره وکړله بعضې وګړي د دغه ستونزو د حل لپاره د تعویز یا دې ته ورته نورو مواردو څخه ګټه اخلي او فکر کوي چې په دې ډول سره دا مشکل حلیږي. ستاسو له نظره دغه خبره درست ده چې د دغه لارې څخه باید ګټه واخیستل شي ترڅو دا ستونزه حل شي او که نه او نورو موضوعاتو په هکله به هم تاسو ته ووایو نو ستاسو د اړیکو په تمه هم یو. ګرانه صدیقه جانې، لکه څنګه چې زهرا جانې د علتونو په هکله خبرې وکړلې، مختلفو دلایلو ته یې اشاره وکړله چې دغه ټول دلایل د دې ستونزو د رامنځته کیدو سبب کیږي او همدارنګه سلګي جانې یو مورد ته اشاره وکړله چې د دوی په همغه منطقه کې یو شخص چې دا ډول ستونزه لري او زیاتره وګړي دوی سره سم چلند نه لري یا دوی سره ښه چلند نه لري، دوی تمسخر کوي. نو امکان لري دي ته ورته نور رفتارونه او چلندونه نادرست رفتارونه وګړي د دغه ډول وګړو سره ولري. ستاسو له نظره
سنگر بعضی رفتارونه یا نور کم رفتارونه د دې سبب کیږي تر څو چې دغه رفتارونه دغه وګړو پر روحي او رواني حالت باندې منفي اغیز پرېږدي او دوی یو ډول د کمی احساس ولري. بله دقیقا خدیجه جان، کچیر زمو کورنۍ یو کی از مو چاپیریال کې چې مو ژوند کو دغه سی افراد وی نو لطفا دغه سی کړنونه د دې په مخ کې باید مخنیوي وکړو. بله جدن باید داده اکرو، زکه پا مستقیم دول یا غیر مستقیم دول دقا پیام دی ترسه ول چه تاسو یوستون زلری و نقیصه لری دیر بعد خبره ده او دیده پا روحی وضعیت بندی بعدی اغیز پری خوده شه. لمره امده چی مگو تاسون پیو خجا جانی چی هر چیری چی نه تنها دقا ستونزه بله هر ستونزه چی یو فرد ولری چی آقا د نور و سالم و وگرو چخه لگ تفاوت ولری یا لگ دیگه پا جسمی وضعیت کی یا روحی وضعیت کی لگ تفاوتشتون ولری د نور نه نو متاسفانه دیر آزار و اذیت کی گی ده سالم و انسانانو در طرف مخ چی سالمیو نو لطفا ده هم باید پدی با هم باید پوشو که چیری مخ کی دستی و ستون زوای نو آیا دغه رفتارونه زمو خوښیده؟ طبیعتاً چې د دې پوښتنې جواب منفی دی او هیڅ کله هیڅوک نه غواړي چې هغه نواقص چې دی لري هغه د دې په مخ راشي او د غوی له طریقه دی آزار او اذیت شي یا په تکلیف وسی. همدا چې موږ په دې باندې بد او منفی لقبونه ږدو، د دې خبرې تقلید او همدارنګه دی نه درکوو، خپل ځان د دې په موقف یا د دې په موقعیت کې یو ځلی نه تصور وکه چیرې ما کې د همدغه ستونزه وای او د اطرافیانو ما سره داسې چلند کوی نو په ما به څه تیریده، یعنی نه درکوو. همدا ټول د دوی د روحیاتو د لخ کته کیدو سبب ګرځي، ځکه دی هم طبیعتا په طبیعي شکل بدون د دې چې د محیط یا د شاوخوا نه په دې کوم فشار راشي دی تر دغې اغیزې لاندې دی، یعنی خپله هم احساس د کموالی کوي، احساس د کمبودی کوي او ډیرو مواقع کې مخنیوي کوي د خپل ځانه چې یو جای لاړ شي، یو محفل ته، په ټولنه کې، په ټولنیزو فعالیتونو کې اشتراک ولري او لکه سالم انسان دی هم نوري چاري مخته بوزي. دی خپله د یو د کموالی له احساس سره ژوند کوي، دی ته هم دغه ستونزه ځینې وختونو کې حتی د تحمل وړ نه ده، یعنی دی بدون د دې نه چې موږ په دې باندې فشار راولو له روحي نظره دی د تر تاثیر لاندې دی، د دغه ستونزې تر اغیز لاندې ده. نو موږ هم په دغه استرس باندې نور موضوعات اضافه نه کو چې خدای نخواسته دی د ټولنې څخه بیخي لرې شي، یا خپل درس خوشي کی، یا خپل کار خوشي کی، یا خپلې اړیکې وشکوي. نو نه باید د دې سبب شو. علاوه په دې موږ د دې خبرې نه باید تقلید کو، د هغه واژګانې چې ممکن دی په تکرار ډول د غنه استفاده کوي، د دغو واژګانو د استفادې نه یا د تکرار نه باید جدن مخنیوي وکړو، ځکه دغه موارد خپله یو فشار دی د دې په روحیاتو باندې او د وخت په تیریدو سره د دې دغه ستونزه لا تقویه کوي، لای بارزه کوي او د دې ټولنیز فعالیتونه، د دې اړیکې او ارتباطات، همدارنګه د دې روغتیا، جسمي او روحي روغتیا په خطر کې اچوي شي. نو لطفا د دغو افرادو سره او د نورو ټولو هغه افرادو سره چې ممکن له جسمي پلوه یا له روحي پلوه ځینې ستونزې، ځینې مشکلات ولري، د هغوی سره نه لا د نورو انسانانو په مقایسه کې باید مهربانه اوسو، دی حمایت کو، ملاتړ کوونکي اوسو، دی سره مرسته وکړو. هیڅ وخت دغه ستونزه دی په مخ را نه ولو چې تاسو یو کامل انسان نه یاستئ، تاسو یو سالم انسان نه یاستئ، یا زموږ په شان تاسو ټولنه کې ژوند نشئ کولای یا اړیکې نشئ جوړولای. دغه ټول دی هغه موضوعات دی چې د دوی په روحیاتو باندې یو ساده مرسوي. نو ښه چلند کول، د دوی نه حمایت کول، دوی سره مرسته کول، د ضرورت په وخت کې
دی سره پاته کېدل د ځینو ستونزو د حلولو لپاره دغه ټول ملاتړې لارې دي چې له دې سره مرسته کوي چې د دې دغه بندش د ژبې که نښې کېږي نو ډېر نه شي. موږ نه باید یو عامل اوسو چې د دې دغه وضعیت لا بد شي او دی لا هغه ټولنیزې فعالیتونه یا ټولنیز ژوند د خطر سره مخامخ شي. بلکل گرانی زهر صدیقه جان، مختلف رفتارونه دی چې دغه رفتارونه د لري ډول وګړو سره د ستونزو د رامنځته کیدو سبب کیږي، د دوی د اعتماد به نفس د ښکته کیدو سبب کیږي او سربیره پر دې دې ته ورته نورې ستونزې هم کولی شي رامنځته کړي چې دغه وګړی حتی نور ونه غواړي په جام کې قرار ونیسي، حتی نور ونه غواړي خپلې ستونزې خپلې اړتیاوې له نورو سره شریک کړي. او دوی کله کله دا ډول احساس کوي چې زه یو ناقص انسان یم، ستونزه لرم او ډېر نه غواړي له نورو سره په ارتباط کې شي. لکه څنګه چې صدیقه جانې د نښو په برخه کې اشاره وکړله، کله کله دوی حتی د وګړو سره سترګه په سترګه نه کېږي او خبرې نه کوي، یا خپل مخ اړوي یا هم خپل شا اړوي، یعنی په مستقیمه توګه چا سره خبرې نه کوي، ځکه چې دوی یو ډول کمښت په ځان کې احساسوي، یو ډول کمبودي په ځان کې احساسوي، فکر کوي چې دوی د نورو په شان وړتیا نه لري، دوی د نورو په شان یو کامل انسان نه دي. نو سربیره پر دې باید کوښښ وکړو د دغه ډول وګړو سره درست رفتار، درست چلند ولرو، او سربیره پر دې کوښښ مو پر دې وي چې له دوی سره مرسته وکړو، دوی سره یو سلسله مفید موضوعات شریک کړو تر څو چې د دوی ستونزه حل شي او وکولی شي دوی هم په درست شکل سره یا هم د نورو وګړو په شکل خپل ژوند ته ادامه ورکړي. نو د دې موضوعاتو یادونه مو هم تاسو ګران اوریدونکو ته وکړه. هیله لرم چې دې موضوع په هکله به مو معلومات ترلاسه کړي وي او سربیره پر دې دا موضوع به هم ستاسو ته یو څه روښانه شي وي. د حل لارې هم شتون لري، درمانونه یا راهکار هم شتون لري چې مختلفې لارې شتون لري چې د دغه لارو په واسطه موږ کولی شو د دغه ډول وګړو سره مرسته وکړو، یا هم دوی باید یو ارواپوه ته مراجعه وکړي، یو ډاکټر ته مراجعه وکړي تر څو چې ډاکټر د دوی د ستونزې اصلي ریښه پیدا کړي، وروسته له دې همغه حل لارې یا همغه دوا او درمل چې دوی ته توصیه کوي هغوی څخه په ګټه اخیستنو سره دغه وګړي کولی شي خپل دا ستونزه حل کړي. سربیره پر دې اوس به راشو د درمان یا راهکار په هکله خبرې وکړو. ګرانو اوریدونکي چې دغه ستونزې یا دغه ستونزه او مشکل کوم د حل لاره لري او که نه، کوم د حل لاره ورته شته چې موږ وکولی شو دا ستونزه حل کړو او که نه، چې ګران همکاران به هم د دې موضوع په هکله موږ ته معلومات راکړي، خو تاسو هم فرصت لرئ چې اړیکې ونیسئ او خپل نظرونه له موږ سره شریک کړئ. نو زهرا جانې، که چیرې تاسو موږ ته د یو سلسله راهکارونو او درمانونو په هکله ووایئ چې کوم د حل لاره دغه ستونزې لپاره شته او که نه. خب خدیجه جان، در مورد راهکارها برای عزیزان ما بگیم، چون امکان داره بعضی از عزیزان منتظر همین بخش بوده باشن که پس چه راهکارهایی به خاطر درمان این مشکل وجود داره. قسمی که شما هم از تجربه برادرتان با ما گفتین، بعضی از راهکارهایی هست که میتونه این مشکل را کاملا حل بسازه و یا هم اگر کاملا حل نمیکنه میتونه که شدتش را کمتر بسازه. بله، تماس داریم. بله، سلام علیکم. بله، خب همکاران عزیز تماسشان قطع کنین، فکر کنم تماسشان مشکل داره و صدای ما را داره. شنونده عزیز، هلو. خب متاسفانه تماسشان قطع شد، مشکل داشت، امیدوارستم دوباره تماس بگیره. بفرمایید زهرا جان. به خاطر حل مشکل بندش زبان یا لکنت زبان میشه از تمرین های تنفسی استفاده کرد. بازم تماس داریم. بله، سلام علیکم. سلام، صبحتون بخیر خواهر عزیز. الان خواهر چرا خوش باورت، دعایت میکنم از کشورت، دعایت میکنم از سوز سینه مادرشان دا به چشمکات نسی. سلام و سلام تحصیل میکنم خدمت شما سیتا، خدا کنه که جور درد من باشی. سلامت باشین خاطره عزیز، صبحتون بخیر، خوش آمدین به برنامه. شکر زنده، سلامت بشین خدا جان، خدا کنه شما من خوب
مکتب خوب عالی را آغاز کرده باش، مثلا تقدیم میکنم خدمت زهرا جان، صدقه جان و تمام اعضای شنونده و همچنین همکار تحنیتان، خدا کنه که اونام خوب صحت من باشه. سلام علیکم خاطر عزیز، صبح زیبایت بخیر، خوش آمدید. زندم سلامت باشیم، تشکر. سلام خاطر جان عزیز، صبحتان بخیر، خوش آمدید. زندم سلامت باشیم، شکر کنه که شما خوب باشیم. سلامت باشین خاطره عزیز، شنونده برنامه امروزی بوده؟ بله. بسیار خوب، از شما میشنویم خاطره جان، اگر شما هم چشم دید یا نظر دارین، رادیو در خدمتتان هست. سلامت باشین خاطره عزیز، من یک بچه مامان تقریبا 21 ساله هستم، با من مشکل مواجه هستم، سایی کترم هم میتونم یا میتونم بس کپ باشد هم بمیده نمیشه. بله. دیگه خیلی زیاد مشکل هستم برشی، مثلا بعضی جایی که میرم یا مثلا پشتی گوشی که گپ میزنن، گپ به مقصد گپ میزنن، اما گپش بعضش اصلا فهمیدن هم میشه که مثلا چی میره چی نمیگه. خیلی به نظرش مثلا خیلی مشکل است، واقعا خیلی مشکل است. دیگه مثلا درس نرسم که بخونم، سری خواندنم میتونم که در دانشگاه هم کامیاب شدم، اما فکر میکنم در زبان پشتو که من نمیتونم اینجا بودم، دیگه وقتی که زبانم کار نکنم من اونجا درس پیش بودم نمیتونم، نمیتونم باید بودم دیگه. با اون خاطر شده دیگه اصلا دانشگاه رو ترک کرد دیگه، نرفتک دیگه اصلا نمو تو دیگه سایی کرد دارن نمیتونم، نمیتونم که ترسی بیشتی هستم به خاطر دیگه. آیا به حل مشکل هم اقدام کردن، پیش دکتر یا پیش روانشناس مراجعه کردن یا خیر؟ نه خیر. خب باید یک بار پیش دکتر یا روانشناس مراجعه کنن تا که مشکلشان ریشه یابی شه و بعد از این اقدام کنن مشکل حل بسازن. من که من میفهم مختلف جایی نه پیش دکتر رفتن نه پیش روانشناس رفتن، بچورن یک ساله هستم که نینی مشکل دکار هستم دیگه، بخاطر امو سبب امو شدن که اصلا دانشگاه رو میله کردم، چون در زبان پشتو کامیاب شده بود که سر من نمیتونم که پیش بودم ندارم، مثلا یا اگر بی برم دیگه من زبانم کار نمیتونه در زی برم. بله بله. خاطر شده که دیگه دانشگاه رو پیتر کرد دیگه، ایلا که دیگه من نمیرم دیگه. بله خاطره عزیز، باید شخص به دکتر مراجعه کنم. بچه خاله تان باید یک بار پیش دکتر برن که دکتر برشان چی میگه، یا پیش روانشناس برن و شما هم این موضوع را برشان بارها و بارها یادآوری کنین، تأکید داشته باشین شما که اطرافیانش هستین که یک بار پیش دکتر مراجعه کن تا که مشکلت حل شود. نه چون دیگه انوز که نرفتنم میخوام پیش مشکل هر مومی میتوزن خداوند آسان کنیم. بله امیدوار هستیم. شما زنده و سلامت باشین خاطره جان که تماس گرفتین. تشکر زنده و سلامت باشین، از دعای خیرتون فراموش نکنین، وقت خوش برتون آرزو میکنیم، خدا حافظ. خدا نگهدارتان. سلامت باشن خاطره عزیز، و واقعا زمانی که یک شخص از یک سن این مشکل داره و بعد از او حتی به مرحله پوهنتون میرسه، به تحصیلات عالی میرسه، اما باز هم اقدام به حل این مشکل نمیکنه یا حداقل نمیره پیش یک شخصی که در این بخش متخصص است تا که مشکلش حل کنه، این واقعا بسیار زیاد بد است و باید اطرافیانش هم این شخص متوجه بسازن تا که اول برو ریشه مشکل تا پیدا کو که مشکل اصلی تو چی است تا که بعد از او بتانی مشکل حل بسازی. و امیدوار هستم که بچه خاله خاطره جان هم یک بار پیش دکتر مراجعه کنن یا پیش روانشناس تا که مشکلشان حل شه. بفرمایید زهرا جان. بله خدیجه جان، در رابطه با راهکارها اشاره میکردیم که البته در طول برنامه هم گفتیم یکان نکات با ایزان ما شریک ساخته شد، اما یکی از راهکارهای مؤثره که میتونه به کم کردن لکنت زبان کمک کننده باشه تمرین تنفس عمیق است. بله. یعنی وقتی که فرد تلاش میکنه که تنفس عمیق و آرامش بخش داشته باشه، با کنترل فشار که در زمان صحبت کردن فرد تجربه میکنه میتونه که خیلی کمک کننده باشه. یعنی اما استرس که بالای فرد میاد از زمان صحبت کردن رو میتونه که با تنفس عمیق کنترلش کنه. یعنی وقتی میخوای صحبت کنه متوجه میشه که ورخطا است، استرس داره، چند نفس عمیق بگیره بعد از صحبت کنه، بسیار میتونه که راحت کننده باشه بر فرد. تکنیک های دیگه هم هست، مثل تکنیک کشیدن صداها، یعنی کلمات و حروف که فرد کلمات و حروف
در تلفظش مشکل داره، میتونه که این حروف را وقتهایی که خودش مثلا در تنهایی خودش هست، میتونه که این حروف را صداهایش را با خودش تکرار کنه و تمرین کنه که بتونه بله. وقتی که صحبت میکنه هم این حروف را به صورت درستش ادا کنه. صحبت کردن با سرعت کمتر هم میتونه که خیلی کمک کننده باشه، قسمی که خودتان هم خدیجه جان گفتین کسایی که عجله دارن در گپ زدن، میخواین که سریع گپشون را تمام کنن، این افراد هم در زمان صحبت کردن امکان داره که به بندش زبان یا لکنت زبان دچار شن. پس سرعت صحبت کردنشون را کمتر کنن و بعضی توقف های کوتاه بین جملات خودشان داشته باشن، چون فرصت بهتر و بیشتر پیدا میکنه به کلمات خودش را کنترل کنه. و اگر بخواهی بسیار سریع صحبت کنه، امکان داره که همی لکنت زبان بر فرد به صورت شدیدترش وجود داشته باشه. خواندن کلمات و جملات با صدای بلند هم میتونه که کمک کننده باشه بر فرد و باعث میشه که اعتماد به نفسش افزایش پیدا کنه و مهارت های گفتاری خودش را بهبود ببخشن. استفاده از ابزارهایی که مثلا بعضی از اپلیکیشن هایی هستن خدیجه جان، بعضی از برنامه هایی هستن که در موبایل فرد میتونه اونا رو که انستال کنه پیش خودش و تمرین هایی که انجام داره انجام تمرین هایی که هست و برنامه اونا رو انجام میتونه و روی لکنت زبان خودش هم کار کنه. و در نهایت مشاوره با یک گفتار درمانگر، کسی که در این بخش کار کرده و میتونه که بر شما کمک کنه، دلایلش رو پیدا کنه، نکاتی که سبب شده شما به لکنت زبان دچار شدین اونا رو براتون واضح میکنه، این هم میتونه که بر شما کاملا کمک کننده باشه. بله زهرا جان عزیز، یعنی ای راه هایی هست، ای طریقه هایی هست که از این طریق از این وسیله ما میتونیم مشکلات خود حل بسازیم. و در کنار از این راه ساده که خب باسانی میتونیم از او استفاده کنیم یا افرادی که مشکل دارن، همین تنفس عمیق است. خب درست است که در زمان قهر یا عصبانیت شخص دچار این مشکل میشه، اما بعضا افراد در حالت عادی همین مشکل دارن. پس چه خوب است که با سرعت کم با آرامش کامل صحبت کنن و در کنار از این نفس عمیق بگیرن و به صحبتهای خود ادامه بدن. او پا دی شکل سر دقا وگیری کولیشی چه خپل دستون زهل کری، کلا چه من پا خبرو کولو که بیره ولرو عجله وکلو، نو طبعا چه زمون خبری کول گرد وریگی، حتی کلمات نوشو کولی پا زه و پا درست شکل سر ادا کلو، نو باید کوخو کلو چه پا آرامش سر خبری وکلو، کلمات پا درست شکل سر ادا کلو، او سر بیره پرده عمیق تنفس ولرو، ځکه چې عمیق تنفس لمون سره ډیره زیاته کولی شي چې مرسته وکړي او دا ستونزه حل کړي. او دغه موضوعات ته پاملرنه سره مونږ کولی شو دغه ستونزه خپل تر یو حده پورې حل کړو. نو هیله لرم چې دغه موضوعات به تاسو ګرانو اوریدونکو ته ګټور او مفید تمام شي، وي په ځانګړې توګه چې تاسو دا ډول وګړي پیژنئ یا په کور کې لري چې دا ستونزه لري، حداقل وکولی شي له دوی سره مرسته وکړئ تر څو چې دوی خپله هم دغه ستونزه حل کړي. او که چیرې تاسو داسې مشخص حل لارې باندې نه پوهیږئ، نو دوی ته حتما توصیه وکړئ، دوی ته حتما ووایئ، تاکید پرې وار وار وکړئ چې حتما یو ډول ډاکټر یا ارواپوه ته مراجعه وکړي تر څو چې د دوی مشکل دوی ورسره شریک کړي او د دوی مشکل حل شي. دا موضوع ډیره زیاته اړینه ده. او ګرانو اوریدونکو، ساعت ته هم چې ګورو د خبرونې وخت مخ په ختمېدو دی. هیله لرم دغه موضوعات مو چې تاسو ته وړاندې کړل تاسو ته ګټور تمام شي وي او وکولی شئ خپلې ستونزې په دې شکل سره حل کړئ او دغه موضوعات تاسو ته ګټور وي. مننه د ګرانو همکارانو څخه چې د تل په شان دوی هم کوښښ پر دوی کوي چې موضوعات په ډیر ساده او واضح او کامل شکل سره تاسو ته وړاندې کړي تر څو چې تاسو دغه موضوعات خپل په ورځني ژوند کې عملي کړی شئ، د خپل هماغه شتو په واسطه خپل دغه ستونزې حل کړی شئ. مننه له تاسو ګرانو اوریدونکو څخه، له تاسو څخه چې اړیکې مو نیولې او خپل نظرونه مو له موږ سره شریک کړل. نو دا هم وه زموږ نننۍ خپرونه. تر بلې خپرونې تاسو په پاک څښتن تعالی سپارو. بله شنونده های عزیز، تشکر از شما عزیزانی که تا ایدن ما را همراهی کردین، در کنار ما حضور داشتین و تماس گرفتین، صحبت کردین، نظریاتون را با ما شریک ساختین. وقت و لحظات خوش برای یک و یک شما میخوایم. خدا نگهدارتان.
بله گران اوریدونکو هیله لرو چې دنن موضوع به مم خوښه شوی وي، نو حتما خپلو کړنو ته، خپلو خبرو ته، خپلو چلندونو ته د دوغ افرادو سره پاملرنه وکړئ، هغوی ته تر دې زیات ضرر مه رسوئ. تر بیا د خدای په امان، ورځ مو خیر. راه خوشبختی. آیا می دانستید یگانه راه مبارزه با امراض روحی و روانی داشتن آگاهی در مورد علتهای آنهاست؟ تبعیضات جنسیتی که وجود داره که گاه مرد برتری داده میشه به زن و گاه زن بر مرد برتری داده میشه، این هم سبب خشونت میشه. دستاوردن ساده ترین راه های مقابله با مشکلات روحی با ما در برنامه راه خوشبختی بپیوندید. این برنامه را همه روزه از ساعت 8 تا 10 صبح از رادیو بیگام شنونده باشید.